برای نخستین بار امسال بارش برف مردم را در شهرهای مختلف افغانستان از جمله کابل پایتخت به پشت بام خانه ها کشاند. بیرون که نگاه کردیم الحمدلله برف دیدیم. برف نعمت خداوند است، زیادش زحمت است. برف روپا هم در کوچه و خیابان ها به راه افتادند. امسال مردم افغانستان در ولایت‌های مختلف نگران از نبود بارش ها بودند. این نعمت خدا است که برفباری است، خشکسال بود، ولی فضل خدا برفباری دیگه ان شاءالله افغانستان خوب بشه. در شهرهای افغانستان در سالهای اخیر سطح آبهای زیرزمینی پایین و پایین‌تر رفته است، به طوری که در شهر کابل مردم برای تامین آب آشامیدنی چاه‌های عمیق تا عمق 200 متر حفر می‌کنند. هر سالی که میگذشت آب خیلی پایین میرفت سطحش. دیگه مشکلات خصوصا مشکلات بیابی در همه منطقه و خصوصا این منطقه ما زیاد شده بود. شهرداری کابل از مردم خواسته به جای ریختن برف پشت بامشان در کوچه و خیابان برای تقویت آبهای زیرزمینی در حیاط منازل خود چاه حفر و برفها را در آن ذخیره کنند. یک رحمت خداوند با سر می مسلمانان برید، به خاطر که در 3 ماه زمستان فکر کنم اولین ماه است که برف به شدت باریده رویسته. بارش برف در حدود 30 استان از 34 استان افغانستان ادامه دارد. برخی جات‌های ارتباطی مسدود شده است. این برف هرچند باعث شادی مردم شده است، اما تأمین چوب و زغال برای خانواده‌های نیازمند سخت‌تر می‌شود. خیلی مردم به خاطر پول نداره یا چی نداره خانه خود را گرم کنه. هر اندازه که برف بیشتر ببارد و هوا سردتر شود، برق نیز در افغانستان زیادتر می‌رود. مردم این کشور در شبان و روز فقط چند ساعت برق دارند. بارش برف هرچند برای عده‌ای با زحمت همراه بود، اما در مجموع مردم افغانستان از بارش رحمت الهی خوشحال و امیدوار به بهاری پرآب هستند. زمستان امسال در حالی برخی از شهرهای افغانستان برای نخستین بار سفیدپوش شد که بر اساس گزارش سازمان ملل نیمی از منابع آبی افغانستان در سالهای اخیر با خشکسالی‌ها از بین رفته است. بهنام یزدانی، خبرگزار صدا و سیما، کابل.